توی این سوال یه تیر داده شده که صورت سوال میگه سطح مقطع تیر W250 ضرب در 28.14 هست و صورت مسئله میگه اگر تنش مجاز عمودی توی تیر بیشتر از 160 مگاپاسکال نباشه، حالا برای این تیر بیایید و تنش ماکسیموم رو توی تنش عمودی ماکسیموم رو توی تیر پیدا بکنید توی قسمت الف، و در قسمت ب میگه ماکسیموم تنش اصلی رو برای محل اتصال بال تیر به جان تیر مشخص بکنید. خب برای اینکه پاسخ مسئله رو بدیم، ابتدا لازمه که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو توی تیر ترسیم بکنیم تا مسئله برای ما روشن بشه. خب یه بار گسترده 50 کیلونیوتنی داریم که روی طول 3.2 یعنی 2.4 به اضافه 8 داره وارد میشه. پس من میتونم بنویسم 50 ضرب در 3.2 که برابر میشه با 160 کیلونیوتن داره وسط این مستطیل بارگذاری وارد میشه. پس یه نیروی 160 اینجا میگذارم تا عکس العمل تکیهگاه ها رو پیدا بکنم. خب طول این بار گستره 3.2 هست، پس نصفش میشه 1.6، 8 سمت چپ بیه و 8 هم سمت راست بی میشه. پس این قسمت هست 8. خب میام و معادله تعادل رو می نویسم. سیگما ام حول نقطه مثلا فرض کنیم B بنویسیم. حول B برابر با 0. خب چی میشه اگه حول B برابر 0 بنویسیم؟ میشه مقدار 160 کیلونیوتن ضرب در 8 بایستی با مقدار FD ضرب در فاصلش که هست چقدر؟ FD تا نقطه B ضرب در 8 و 2.4 میشه 3.2 ضرب در 3.2 برابر باشه. خب FD مقدارش میشه مقدار FD میشه 40 کیلونیوتن و اگر سیگما FY برابر با 0 بنویسیم میشه FD به اضافه FB برابر با 160. پس FB مقدارش میشه 120 کیلونیوتن. این هم مقدار FB. پس اینجا هم 120 کیلونیوتن داریم، این انتها هم 40 کیلونیوتن داشتیم. خب حالا بریم دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای این تیر ترسیم بکنیم. برای اینکه دیاگرام ترسیم بکنم من خطوط موازی رو برای این تیر ترسیم میکنم تا مقدار دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو براش بکشیم. خب فرض میکنیم اینجا دیاگرام V باشه. برای دیاگرام V نیروی برشی، خب از سمت چپ شروع میکنم به ترسیم. یه 50 کیلونیوتن ضرب در 8 50 ضرب در 8 میشه 40. پس چون بار هم به صورت خطی هست باشی به منفی نقطه 40 رو پیدا میکنه. پس این مقدار منهای 40 هست. توی نقطه B 120 کیلونیوتن بایستی بریم بالا، پس 120 تا حرکت میکنیم به سمت بالا، 40 تا ازش کم بکنیم، پس این قسمت بالای 80 تا مقدارش هست. و بعد دوباره 50 ضرب در 2.4 بایستی ازش کسر بشه. 50 ضرب در 2.4 مقدارش میشه چقدر؟ میشه 120 تا. پس من بایستی از این نقطه 80 120 تا نقطه C بیام پایین و خب 120 تا که بیایم پایین دوباره میرسیم به نقطه منهای 40، 80 تا بالا 40 تا پایین. بعد هیچ تغییری نداریم تا انتها که انتها دوباره 40 تا حرکت میکنیم به سمت بالا. خب این دیاگرام نیروی برشی. بریم سراغ دیاگرام گشتاور خمشی برای این تیر. دیاگرام M رو ترسیم بکنیم. M. خب از سمت چپ شروع میکنم. قبل از اینکه دیاگرام M رو ترسیم بکنم من مساحت ها رو پیدا بکنم. مساحت مثلث کوچکتر اینجا میشه چقدر؟ میشه 40 ضرب در 8 تقسیم بر 2. 40 ضرب در 8 تقسیم بر 2. این مساحت اینجا میشه مقدار 16.
این طرف چی؟ مساحت اینجا رو بخوایم حساب کنیم. خب 40 تا بالاست، 80 تا بالاست، 40 تا پایین، پس فاصله شون هم بایستی به نسبت 2:1 تبدیل بشه. نسبت در از تشابه تالس داریم می‌نویسیم. خب 2/14 رو اگر به نسبت 2:1 تقسیم بکنیم، معنیش اینه که این طول بایستی 1.6 باشه و طول سمت راست بایستی 8 باشه که جمعش بشه 2/14 و به نسبت 2:1 هم تقسیم شده باشه. خب پس میتونم مثلث اینجا رو مساحتش رو پیدا کنم. این مثلث مساحتش میشه 80 ضرب در 1.6 تقسیم بر 2. 80 ضرب در 1.6 تقسیم بر 2 میشه 64. پس این مساحت هست 64. مساحت مثلث کوچکتر اینجا هم میشه 40 ضرب در 8 تقسیم بر 2. 40 ضرب در 8 تقسیم بر 2 هم همون 16 خواهد بود. یه مساحت مستطیل هم اینجا داریم که میشه 40 ضرب در 8 یعنی مقدار 32. پس اینجا هم 32 هست. خب حالا میتونیم دیاگرام گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. از سمت چپ شروع میکنم. یه خط با شیب منفی دارم، پس شیب درجه به صورت منحنی درجه 2 ترسیم میکنم. مساحت زیر نمودار 16 هست، پس میرسم به نقطه 16. بعد 64 تا به صورت مثبت بایستی بیام بالا، پس میام بالا تا برسم به نقطه‌ای که مقدارش میشه 64 منهای 16. 16 تا منفی داریم، 64 تا مثبت، مقدارش میشه 48. پس یک نقطه هم دقیقاً اینجا داریم که شاید وسط تیر هست که مقدار نیروی برشی 0 میشه و گشتاور خمشی مقدارش ماکسیموم میشه 48. بعد 16 تا بایستی ازش کم بکنم. خب 48 منهای 16 میکنیم میشه 32 و بعد هم این منها و بعد هم 32 تا بایستی ازش کم بکنیم به صورت خطی. پس مستقیم با یه خط میاد به نقطه 0. این میشه دیاگرام گشتاور خمشی برای این تیر. خب اگر من مقدار ماکسیموم رو برای قسمت الف، اگر مقدار ماکسیموم رو بخوام، ام ماکسیموم برای این تیر توی نقطه اس گذاری بکنم، این نقطه رو اسشو بذاریم نقطه ای. توی نقطه ای خواهد بود که مقدارش هست 48 کیلو نیوتن متر. خب میتونم برای تیر که سطح مقطعش رو داده، ویژگیش رو اسمش رو داده W 250 ضرب در 28.14 250 ضرب در 28.14 توی مقطع W اگر پیدا کنیم 250 ضرب در 28.14 میشه این ردیف. با یک رنگ دیگه بکشم که مشخص باشه، میشه 250 ضرب در 28.14 میشه این ردیف اینجا. خیلی خوب. حالا میتونم برای این تیر مقادیر رو جایگذاری بکنم و حساب بکنم. سیگما برابر با MCIO. خب مقدار M رو داریم. M چقدر هست؟ گشتاور ماکسیموم رو داشتیم 48. پس 48 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در C چقدر هست برای این C؟ برای این مقطع میشه دی دوم. دی رو کجا داریم؟ این ستون دی میشه 259 دوم. پس ضرب در 259 دوم 10 به توان منهای 3 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر. تقسیم بر آی. تقسیم بر آی رو برای این مقطع پیدا کنیم. آی هول x میشه 40 ممیز 1 دهم ضرب در 10 به توان 6 منتهاش بر حسب میلیمتر. پس ضرب در 40 ممیز 1 دهم 10 به توان 6 چون بر حسب میلیمتر ضرب در 10 به توان منهای 12 میکنم که تبدیل بشه به متر. خب مقدار سیگمای ماکس رو اگر پیدا بکنیم میشه 155 مگا پاسکال. این مقدار سیگمای ماکس برای قسمت الف مسئله. خب برای قسمت ب میگه که در محل اتصال فلنج یا اتصال جان تیر به بال تیر برید و تنش ماکسیموم اصلی رو پیدا بکنید. خب برای این تیر دقت بکنید، تیر به این شکل هست، به شکل آی شکل هست
و در محل اتصال یعنی یه همچین نقطه‌ای میخواد تنش رو پیدا کنه، مقدار ماکسیمومش رو منتهاش. برای این نقطه، چون ما توی شکل با دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی سر و کار داریم، پس از رابطه سیگما مساویه با MC آیون برای خمش باید استفاده بکنیم و از رابطه تاو مساویه با VQ به IT برای بارگذاری ارزی بایستی استفاده بکنیم. پس من مقدار Q رو برای این سطح مقطع پیدا بکنم و بتونم جایگذاری بکنم توی رابطه اصلی خودم و مقادیر رو به راحتی براش پیدا بکنم. خب Q رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، این مقادیر رو من مشخص بکنم اینجا که این فاصله چقدر هست. این فاصله نصف D بود. D چقدر بود؟ مقدار D بود 259. پس این فاصله میشه 259 دوم. خب این 259 دوم میشه 129 و نیم. 129 و نیم. نقطه C که محلش این مقدار باشه، اگر بخوام پیدا بکنم میشه 129 و نیم منهای ضخامت بال. ضخامت بال رو توی شکل ببینیم، TF هست. TF مقدارش کجاست؟ این مقدار TF منهای 10. پس 129 و نیم منهای 10، پس اینجا میشه 119 و نیم. خب حالا اگر بخوام مقدار Q رو پیدا بکنم، Q میشه A ضرب در Y بار. این هم آ ما. خب آ رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، مقدار آ چقدر میشه؟ مقدار آ میشه BF یعنی عرض که 102 هست ضرب در ضخامت که TF هست. TF هم مقدارش 10 بود. پس 102 ضرب در 10 میشه مقدار آ. پس بنویسم برابر با 102 ضرب در 10 ضرب در وای بار. وای بار کجاست؟ فاصله مرکز سطح تا مرکز سطح کلی جسم تا مرکز تا پایین. خب این مقدار چقدر میشه؟ میشه 119 و نیم به اضافه 5 میلیمتر، چون این قسمت بالا 10 میلیمتر بود دیگه، نصفش میشه 5 میلیمتر. پس 119 و نیم به اضافه 5 میشه 124 و نیم. پس ضرب در وای بار که میشه 124 و نیم ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنم که تبدیل بشه به متر. این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 127 ضرب در 10 به توان منهای 6 بر حسب متر به توان 3. پس Q رو پیدا کردم برای این سطح مقطع. خب حالا برم مقدار تنش ماکسیموم رو پیدا کنم. تنش ماکسیموم توی محل اتصال فلنج به تیر توی چه مقطعی ممکنه اتفاق بیفته؟ اول دقت داشته باشید که تنش ماکسیموم ممکنه توی این مقطع اتفاق بیفته، مقطع در از E، جایی که تنش عمودی ماکسیمومه و تنش برشی صفره. یه نقطه دیگه هم هست که ممکنه اونجا اتفاق بیفته، این هم نقطه به اصطلاح C هست که تنش که گشتاور خمشی داریم مقدار 32 و گشتاور نیروی برشی هم داریم به مقدار 40. یه نقطه دیگه هم هست اینجا، نقطه B، که توی نقطه B ما یک نیروی برشی بزرگ داریم و یک گشتاور کوچک، ولی خب گشتاور معمولا قدرتش توی ایجاد تنش خیلی بیشتر از نیروی برشیه. پس نقاط E و نقاط C مستعد تنش ماکسیموم هستن. خب اول فرض میکنیم نقطه E خطرناکترین مقطع باشه. پس من برای پوینت E مسئله رو حل میکنم. توی پوینت E مقدار گشتاور هست 48 تا و مقدار نیروی برشی 0 توی نقطه E. مقدار گشتاور 48 و نیروی برشی 0 هست. خب برای این حالت میتونم بیام سیگمای ماکس رو پیدا بکنم. سیگمای ماکس چقدر میشه؟ خب سیگمای ماکس میشه همون سیگمای بزرگی که قبلا پیدا کرده بودیم، 155، اونجا هم 48 گذاشتیم دیگه، پس میشه 155 منتهاش توی اون رابطه C رو 129.5 گذاشتیم. الان میخوایم محل اتصال رو بسنجیم، پس میذارم 119.5. پس میتونم ضرب در 119.5 تقسیم بر 129.5 بکنم. مقدار گشتاور میشه، مقدار تنش میشه 143 مگا پاسکال.
و چون نیروی برشی 0 هست تau برای این نقطه می شود 0. خب اگر ما فرض بکنیم که نقطه E نقطه خطرناک ما باشد، برای این حالت سیگمای ماکسیموم میشه همون 143 مگاپاسکال، چون فقط یه المان دارید که یه تنش سیگمای X داره و تنش برشی هم نداره. دایره مورش به این صورت ترسیم میشه و سیگمایی که به دست آوردید همون سیگمای ماکس هست. خب پس این یه حالت برای نقطه E که تنش ماکسیموم برای این حالت شد 143 مگاپاسکال. یه حالت دیگه اینه که بیایم به جای نقطه E نقطه C رو بررسی کنیم. پس من می نویسم با رنگ آبی پوینت C. برای پوینت C نقطه C، توی نقطه C گشتاور هست 32 تا و نیروی برشی رو داریم مقدارش رو 40 تا، قدر مطلق 40 البته، چون 40 تا منفی هست. خب برای این نقطه اگر بخوایم حساب بکنیم چه اتفاقی میفته؟ سیگما برای نقطه C میشه MCIO. خب گشتاور رو که مقدارش رو داریم یه مرتبه جایگذاری بکنم. گشتاور مقدارش هست 32 تا 32 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در C که میشه 119 و نیم، چون محل اتصال رو میخواستیم، تقسیم بر آی. مومانتی رو هم از توی جدول بخونمش. مقدار آی هست 40 ممیز 1 دهم ضرب در 10 به توان 6. پس ضرب در تقسیم بر 40 ممیز 1 دهم ضرب در 10 به توان 6 ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای که تبدیل بشه به میلیمتر به متر به توان 4. صورت هم یه 10 به توان منهای 3 لازم داره برای اینکه تبدیل بشه به متر. خب مقدار این تنش رو اگر حساب بکنیم، مقدار این تنش میشه 19 ممیز 95. مقدارش میشه 19 ممیز 90 میشه 95 و 4 دهم، ببخشید میشه 95 ممیز 4 دهم مگا پاسکال. اگر بخوایم تنش برشی رو حساب کنیم، تau برابر با V Q به I T برای نقطه C. خب مقدار نیروی برشی رو داریم 40 تا 40 ضرب در 10 به توان 3. Q رو حساب کردیم این بالا. Q چقدر شد؟ Q شد 127 ضرب در 10 به توان منهای 6. پس ضرب در 127 10 به توان منهای 6 تقسیم بر آی مومانت اینرسی رو داریم 40 ممیز 1 دهم 10 به توان 6 ضرب در تی زخامت رو ضرب در به توان منهای 6، اینجا منهای 6 هست آی ضرب در زخامت. خب زخامت رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، زخامت رو اینجا یعنی زخامت این قسمت جان تیر که میشه تی دبلیو چقدر مقدارش هست؟ 6 ممیز 35. پس ضرب در 6 ممیز 35 10 به توان منهای 3. خب مقدار تau C میشه 19 ممیز 95. خب حالا برای این نقطه ما یک المان داریم که یه تنش کششی داره و یه تنش برشی داره به مقدار 19 و 95. مقدار کششیش هم بود 95 و 4 دهم. میتونیم سیگمای ماکس رو برای این المان پیدا بکنیم. خب اول سیگمای اوریج رو برای نقطه C پیدا میکنم. سیگمای اوریج میشه سیگمای X به اضافه سیگمای Y دوم. سیگمای X رو داریم 95 و 4 دهم، سیگمای Y 0 هست، تقسیم بر 2 میشه 47 و 7 دهم مگا پاسکال. شعاع دایره مور رو اگر بخوام پیدا بکنم میشه سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 به اضافه با تau XY به توان 2. خب سیگمای X رو دارم 95 و 4 دهم، سیگمای Y 0 هست به توان 2 به اضافه تau رو هم مقدارش رو داریم 19 ممیز 95 به توان 2. این مقدار هم میشه مقدار شعاع دایره مور میشه 51 ممیز 7 دهم. خب حالا میتونم سیگمای ماکس رو برای نقطه C پیدا کنم. سیگمای ماکس میشه سیگمای اوریج به اضافه شعاع دایره مور. سیگمای اوریج 47 و 7 دهم، شعاع دایره مور هم 51 و 7 دهم. 47 و
7 دهم به اضافه 51 و 7 دهم مقدارش میشه 99 ممیز 4 دهم و میبینیم که این نقطه تنشش، نقطه C تنشش از نقطه E که بود چقدر؟ نقطه E رو این بالا داریم که بود 143 کمتره. پس خطرناکترین مقطع و تنش ماکسیموم توی مقطع E اتفاق میفته و سیگمای ماکس میشه 143 مگا پاسکال.